is the mobile of دلاور. اینی بنده موبایل چی گم شده. امزد دزی باره چی بگی؟ دزی باره چی بگی؟ نیه من جیب نیه با خدا پرتاو نون کار شد. گریه مکن خواهرم زینبم زینبم غم دیدم و مسترم زینبم زینبم گریه مکن خواهرم زینبم نکو دیگه خو باشی نکو دیگه دو قول نباز زوی باز نکو دیگه زوی سری بعد نکو چیز بخوری دارم زوی لولیپاپ السلام علیکم ویلکم بیک تو مای نیو ولاگ. امید بودم که تمامی شما جور صحتمند باشین، خوشحال باشین، تیک تاک باشین دیگه ویراره امروز که است یک اچانکی دیگه ولاگ یه اچانکی ولای دیگه. خب بس امروز دیشاو که بود شاوی چلاشتم بود بس جلوسا بود بس از اونجا که است ما لیت فارغ شدی بس ما دلاور کدی حمزه که است خانه از ما رفتی بس از اونجا که است از خاطر یک کسی موتورسیکل خو که است تا کچری رفتی کدامزه بس از اونجا واپس آمدی دلاور در موتورسیکل میچلند خرمستی مکد ما امزود جیب ماری ولا دیگه موبایل شرمون کردم پس پشتی ممزه شیشتن امزه رو دادم آخو بس آلی که است در خانه تا شد جیب خود دیز زد چاپی دروازه رو بر کرد من خانه را شیشت علمو خانه رسیده ایرم آدم خانه تا کردم خودم خانه رفتم بس از بعد که است از بعد مرفون کردم مگو بس موبایل پیش شما ما نه یار مگو موبایل گم شده بیا جدی او گفت ویلک ما خواو برودی بس ولی ازی فون کرد مگو چیز گفت تو را بیا یار گذاشتی بگه باس جان من مغرض لبای مخوش بس اچانک که است ریزم که است اسکول رفتن بس کم طبیعت خراب شده دیرم از را بال کردم ور موبایل شروع بیدم بزیرم خانه مبرنی کم کچی یک ریزه پرینک کنی نیه گفتی This is the mobile of دلاور. اینی بنده موبایل چی گم شده اینی موبایل چی گم شده از ور خطایی در او چی که داره یا بلی از مو در شور که داره یا اسم سیل بوبون موبائل गुम हो गया मोबाइल गुम हो गया और करो मोटरसाइकिल में गुरगुर मोबाइल गुम हो गया और करो मोटरसाइकिल में गुरगुर दंदो बिगड़ा دی با خدا منتی کدی دلاور منتی کدی با خدا منتی کدی بس با خدا قسم منتی کدی اوزای دلاور آدمی بدیار نشانیش چیه اینی نشانیشی اینی بدیار انسانه موبایلم گم کرد اور د اونجا موتورسیکل رم پنچر کرد پنچره مامو پنچره مامو گم پنچره مامو گم پنچره مامو هواداره کجا بوری بعضی کوئی چیز دیگر گم کرد نی ولی خب ملاو شد موبایل کجا آیا گفتم کور شمیج بور کده دی آرامی و میجی اشته بود امزد دزی باره چی بگی دزی باره چی بگی نیه من جیب نیه با خدا پرتاو نون کور شد با خدا کدی انت قلت می اخی آیا یو وای خوینه صحیح مستویه بیا همون کور د خانه از مومنده بود زوی خدا نه اسم ور بایر د قراری دیگه بگم موبایل کورش ایه نه مایری انا کور موبایل مرم کورش قبول مایری انا اینل بگی ها مایری انا نیه مو از کجا بیرم یا بوری بیا ایرو کجا مو بریدم یلاکو کی با خدا میزنم که اینزی برو چرا میزنی چی وجه میزنی موتورسیکل یا خو پنچر نیه
از ما زور ماشین بلگی من زين تقرب اخي خو هنا نازل داره اینا با خدا اگر بیدم نال بخصوص آی میری نه اوزید گوش میدی نه اخي میدی نه اخي ما عملت بيقر موبايل همزه اي نيه نه شموش نه تو خدا موبایلم گفتی ما بندم والله خدا دفش گیرون زبرتو با قرآن قسم میگیرم بانگو دیگه موبایل گم شده ور چیکار مونی تو علی گریه مکن خواهرم زینبم غم دیده و مسترم زینبم گریه مکن خواهرم زینبم غم دیده و مسترم هفتك سيريس ولا؟ amore guta amore to idare amici puta cosa per via to با خدا باز میزنم موبایل باید با قراری موبایل باید قبل gosh با خدا میزنم يلا فيلا مش يجي ما نمیشتم بودی دیگه بيشي موبایل بیدی ما برو تليفونش بيشي كده فا ما کی من انتظار تو بيشي او مامي انتظار کیم پریشان شد با خدا اي كم پریشان شده با خدا میزنم کدی ای مگدش یا تو قبل gosh کنه یار قراری تو قبل gosh اوه دارم میگم قبل gosh کو قبل gosh بيشي ده قراري قبل نه نه قراری نمیخواد علی قبل نی نه موبایل بده مولوی کش کن کن اون موبایل دونده یار موبایل gosh کنه ما یری نه نی من نجيب منيه خبر باید رسانه بود نی من نجيبیم gosh کو تو زوی دو دم جای پوچ کده مادر زی جایپور بیا اینجا جایپور نکدم بیا اینجا جایپور نکدم gosh کو نمیه تبار نی نمی جم پوچ منی gosh کو نه gosh کو قبل gosh تو اینجا بیشی نانی خوش کم زینج بال کنم اینا نانی خوش گنده شده دوم تنو نه تو چیز پیدا نی درو بگیر از توش نال موبایل چیز پیدا نی درو باید دیگه دا قراری نیه پیشیم نیه گیر تو بزیلک بیا برو نیه گیر تو بیا برو یلک دون کنم کجا پوچ شده میدونی بردم سال یکیت قسم هم زبایی بردم سال یکیت خو پالیسی کردی نه این علی باید وایستون مایه بچه بچه چشم پیدا کردی پورا بلوگ پیش میاد گوجا هشتم دزی برای چی مگی؟ ها؟ دزی برای حساب کنم دزی برای چی مگی؟ ها؟ دزی برای چی مگی؟ ها؟ یا بودی بیا همه خانه بیرسن دزی برای چی نه مگی؟ دزی برای که تو گپ مگم خیر حال نه دزی برای چی مگی؟ شاو شاو؟ گریه نکردی زوی شاو گپ مگی؟ بیا بودی ما شاو گپ مگی؟ شاو گپ مگی؟ ها نه شاو ها؟ ها؟ امیتر امی تو چرا موری؟ واه! Naku diga Zoe, naku paichara, naku diga Zoe, naku diga Zoe, au naku diga Zoe dilawan, naku diga Zoe dilawan, naku diga Zoe, mas kare na, naku, bani rona aku, alka, wara, alka, naku diga, ho, moshi, naku diga da golo na bas, mas kare naku diga Zoe sai bat, naku diga Zoe, au garni, ba khuda au gar mushu, au gar mushu, na, au gar mushu, naku diga, da golo na bas,
Naku diga na balon naman. Naku diga zoy, naku sa Mr. Wonder. Diga misti video. Ugarni. Namun bishi. Ridorina ugarni. Kuda namun bishi tu. Ayay. Wish. Zoy, chimas. Naku diga, speed naku diga ugarni diga. او يعني ترى اليمين ترى جزء والله بابا اللي بس كيف قصده ما فوق خيه الكا والكا وكور الكا خيه بابا خدا وقال شنو خدا وقال شنو خالص ليش مدي نمدي موبايل ملاوش تشيري ما تربيتهم خوب سوي ولا هم ذكر نبشو بس بشي گوشتر دیگه فون منو فونم بالا نه ويلكم دلاور خان امادك ويلكم خوش دیگه زو يلا علمي جايتي خوش لا ناكو دیگه زو کلزی تکارا ناكو دیگه زو میدان مش ندیگه بیلی چرا میداش نه چرا میداش نه یک دنیش میدا کردن دلشون پر نشد ما میدا کدوم آن تو کدی امینه کد زو امزه کدک نه وانا تو غمزه مو كمان کدک روड رشيد اورد من انت ولي موسيقى ريجريشن نه دل لو دل ما مو چركش فيدم سن خانه دان خانه تاش دبای بعد نه لك رفتم دیگه خانه شاوال وال خب تو شاو کوشش خلوال نکنی چرا شام مورایی دیگه جا کجا ری دعوا ده یک جای کجا دعوانا بازو ایش نمیره تو چی بابیت لامو فهمیدی که نه دیگه براره موسیقى پنچره وقتی چای موسیقى نشان گیری براره این موبایل من مزاق ما چای چلو نتر کنیم میگن این چای را لچ ناله دیگه سری نمجی چای ری پارا مور باید خانه ببره تا خانه نبرده ولا ما پیسه کرایه رخصت میدیم ها چیا ناکو دیگه تاسو را نمو اوبر ما کار نه ناکو ویل خانه میلا ونمو در که ودی کای چی خاطر یک گندوالی می کار نه میده نه نمور نه تاسو باید ویل میلا خلاص تاسو نموشنو نموري ولا غبور ايش قصدك بس نموري لا نموري Six and a half hours later. داناو کوی دیگه دوستا دیگه نالی روز شد آگست دیگه خب بس الکا بوربیلو نا پیش بورا بس سبنا فرنکی دیگه بلید لاور شد اوری اولچا در وزما بدلا گرفتار یا خو و انگشتری های مر گرفته پوچ کرده دیگه ما با خدا استون زوی نه صبر تو کی نگرفتی زمین خورد آسمان خورد زوی ما بودم در زخانه همزم بوده گورم تر دیگر مر چرمودی خب حالا بوری ما زمزم پرسانو بشه همو نگرفتی من بخور همو نه تو او خوب کردم اول نگرفتم دویم کردم خوب کردم چیز کار میدونی او خوردت نمیدونم او خوردت چرا گرفتی ایده کوسدی من ولی که موری نالی طرف سایت دا مردم ها زیاد درو موگه کی حالات خراب ای تر او تر موری سیر کنی چی کی سایا نیا موری طرفی بی مال کی است کم امی مردم کی است درو شغل مزنه دیگه شغل میلا منن بس چندنا نفراس ماین درفتینگ منن مستی منن دیگه بوری سیر کنی چی سین است دو سنا کباچاو स्टेट बैंक की است लाइटिंग का देखो पूरा झंडे पाकिस्तान जोर कर दा यू आने चीज बुखरी जरा उधर लॉलीपॉप तू चाइना माल का था वन ओए
انجوای کن خوب انجوای کن به 14 اگست خیر هیچ غم نیه What's up, Piesha? What's up? Azui, Iqbal, چی شدن؟ اینا مستی مونن اینا مستی مونن نه؟ هیچ چیز کم بگذاره او امانی دیگه طرفی گورنر هاوس ویدیو؟ اوه یعنی اکسلیتر آبینی هن علی کشت اکسلیتر آبینی گاڑی را دکتر تو بس کچل ड्राइवर रे ड्राइविंग पे तो क्या है यार नहीं यार तो पे नहीं लेचिंग हां चिबू किधर से बारा यार लेचिंग का है लेचिंग है आओ जानवर खुश करे थे शैशाम देना चलना انا عبد الله مجي انا عبد الله Ciao. Arsacis na ya. Cool. دیگه وزیر کوش کی چیز بگه بگه که اجازه به پاکستان د خاموشی آزاد کړي د شرشور آزاد کړي نه برخوان د ګل اپلاندو صاحب تازه خمال چی غلماغل وزاد شي ته خاموشی شد مالی دیگه ونه تمام آدمای برش دیگه ولی خاموش کدو برش ده چی اون سنره شکاشه جای چکش پلیس معلوم نموشه وی دلاور کجای رافته خو رافته اینا پس من دیگه توی ته کی خیر بیلی خو پس مم نه دیگه ها تو کی ته خیر بیلی نه مویا رو چیز حال کدی ها د زی بارا چیز بگی چری تکش دادی دیو نشته ما
उन्होंने रोड किया सफर करे ना मैं खास की इकबाल साहब किया सफर है हाईगात रोड करा स्पीड कुछ عادل علی وارث چی شده بود؟ چطور خورده دی؟ اسمع بختیه شواق و نامی ده تازه چلشتون تیر شده و رجزه دمدور اشته باید اینا ده قایده را بوره بس نامی ده نمفهمن دیگه چیز بودیم این نمی دلاوره دیگه نیه؟ انا؟ شکار کنه دستازی یکی دویم نیشی یه زینی مست شده بود مستیار که درهی بود इधर लाओ हाल बिया की लड्डो ही ना शुरू होना यार तो दिखा बचाओ खाना बोल दिया नहीं हम इधर तो खाना बोल ना सब है हाँ खाना बोल यार वहाँ खाओ दिखा दोस्ता खाना मामा दी दिखा दिलावर की नाम मरता कर फौरन दिखा रफू चक्कर शुद्ध दिखा टाटा बाय बाय एज रोक न शुद्ध की ब्लॉग रहा यार कहीं यार बस खैर अगर ब्लॉग خوش اومده خود لایک شیر کنید और चैनल رو لازمی सब्सक्राइब करें मिलाओ मुझे बखैर द नेक्स्ट ब्लॉग फिलहाल के लिए टाटा बाय बाय